ارجاع مجدد محمد رو به پزشکی قانونی خب از شعبه یک دادگاه کیفری یک درخواست کردیم که خب امید داشتیم که حداقل اینجا شنیده بشه صدا و محمد رو به پزشکی قانونی ارجاع بدن، ولی در جلسه رسیدگی پزشکی که مدعی شدن که محمد رو مورد معاینه قرار گرفتن به عنوان مطلع حاضر کردن، ایشون در جایگاه حاضر شدن و اعلام کردن که بررسی دقیق صورت گرفته، در زمان حادثه محمد دارای قوه تمیز بوده و از قصد و قصد انجام کار داشته و از ماهیت کار خود مطلع بوده، که همکارم ازشون چندین سوال میپرسن که دو تا از مهمترین سوالات به این هستش که در زمانی که شما محمد رو معاینه کردید آیا مطلع بودید که محمد چه داروهایی رو مصرف میکنه، که پاسخشون خیر بود، و ازشون پرسیدن که میدونید که اگر که این در ادامه گفتن که اگر که این دارو رو قطع بکنن چه اتفاقی میفته، که ایشون گفتن که با این قطع دارو هم که قطع بشه یعنی باعث این نمیشه که محمد فاقد قصد باشه و تاکید داشتن که قصد قبلی داشته و از ماهیت کار خودش مطلع بوده. سوال بعدی که همکارم پرسیدن این که آیا مطلع بودید که اصلا محمد دارای سابقه بیماری روانی هستش، که ایشون گفتن که خیر و گفتن که آیا پرونده پزشکی ایشون رو قبلا مطالعه کردین، و گفتن که خیر نیازی به این کار نبوده، و بنابراین نهایتا دادگاه کیفری یک هم بدون توجه به درخواست ما نهایتا در تاریخ 26 آذر ماه با اقرار محمد، مستند به اقرار محمد، شهادت مامورین نیروی انتظامی و اظهارات روانپزشک، حکم قصاص نفس محمد و پرداخت دیه برای سایر آسیب دیدگان رو صادر میکنه که 3 دی ماه به ما این رأی ابلاغ میشه. از رأی که صادر شد ما فرجام خواهی کردیم، پرونده به شعبه 39 دیوان عالی کشور ارجاع شد. این شعبه 39 دقت بفرمایید، یعنی ما فرجام خواهی کردیم از پرونده‌ای که با موضوع قصاص نفس بود به شعبه 39 دیوان عالی کشور ارجاع شد، مورخ 21 اسفند 1401 عیناً رأی شعبه اول دادگاه کیفری یک تایید و 15 فروردین 1402 به ما ابلاغ شد. 24 اردیبهشت ماه مستند به نامه 50 روانپزشک که مورخ 8 دی ماه 1401 اینو منتشر کردند که خطاب به ریاست قوه قضاییه نوشته بودند با این مضمون که با توجه به وضعیت و سابقه بیماری محمد مجدد باید سلامت روانی اون مورد بررسی قرار بگیره، که جالب این که یکی از امضا کنندگان این نامه همون پزشکی بود که در دادگاه کیفری یک در جایگاه حاضر شد و گفت که محمد از ماهیت کار خود مطلع بوده، و بعد از جلسه در واقع حالا چه اتفاقی که افتاد، همراه 49 پزشک دیگه این نامه رو تقدیم ریاست قوه قضاییه میکنه، که خب جوابی به این در واقع پزشکان از طرف ریاست قوه قضاییه داده نشد. این 49 پزشک دسترسی داشتن به پرونده پزشک محمد؟ بله بله، یکی از پزشکا که پزشک معالج خودش بود که توی این تمام این مدت محمد رو مورد درمان قرار داده بود، و بقیه پزشکا هم که حالا مطلع نیستم که به چه نحوی، فکر میکنم که پرونده پزشکیشون رو با همکارشون بررسی کرده بودن، و یکی از این پزشکا هم که عرض کردم خدمتتون. ولی با اینکه پزشکان عزیز از طرف ریاست قوه قضاییه پاسخی دریافت نکردن، اما این باعث شد که ما به عنوان دلیل جدید بخوایم از در پرونده استفاده بکنیم و اعاده دادرسی رو مطرح بکنیم. اعاده دادرسی مطرح شد به شعبه یک دادگاه، به شعبه یک دیوان عالی کشور پرونده ارجاع شد، که متاسفانه شعبه این دلیل رو کافی ندونست و اعاده دادرسی ما رو رد کرد.
پرونده برای اجرای حکم به دادسرای ربات کریم ارسال میشه و از اونجا از دادسرای ربات کریم برای استیزان به قوه قضاییه ارسال میشه. بلحظه. مگه بار اول دیوان نقض نکرد حکم اعدام؟ خیر، بار اول نپذیرفت. ما اعاده دادرسی مجدد ثبت کردیم. اعاده دادرسی مجدد رو ثبت کردیم چون قانونا منعی وجود نداره اینکه شما هر چند بار میتونید با کشف دلیل جدید اعاده دادرسی مطرح کنید. بار دوم ما اعاده دادرسی دومی رو مطرح کردیم به امید اینکه قاضی القضات، قاضی شعبه اول دیوان عالی کشور حاج آقا مرتضوی مقدم که اکثر وکلا به شرافت، دانش و عدالت محوری ایشان ایمان دارن، این بار شخصا پرونده محمد رو بررسی کنن که در این بین، یعنی در این فاصله که ما اعاده دادرسی مطرح کردیم، پزشکی که اظهار نظر کرده بود در پرونده پزشکی محمد طی نامه‌ای مورخ 7/4402 نامه رو تقدیم همون شعبه اول میکنن و اظهار میکنن که من در زمانی که محمد رو در پزشکی قانونی معاینه کردم مطلع نبودم که ایشون دارای سابقه بیماری هستش و پروندهش رو مطالعه نکردم و با توجه به بررسیایی که بعداً انجام دادم باید، یعنی عدول کرده از تصمیمش و باید مجدد توسط کمیسیون پزشکی محمد مورد معاینه قرار بگیره، که با همین دلایلی که ما داشتیم و دلایلی که قبلا هم در پرونده نواقصی که در پرونده وجود داشت، باب اعاده دادرسی برای ما باز شد. شعبه دیوان عالی کشور رأی رو نقض کرد و برای رسیدگی مجدد به شعبه 5 دادگاه کیفری 1 پرونده رو برای رسیدگی مجدد، این دادگاه هم عرض، ارسال میکنه. تو این مدت، یعنی از مرداد ماه که پرونده به شعبه 5 کیفری 1 ارجاع شد تا 15 آبان ماه، هر هفته من یا همکارم یا خانواده محمد به شعبه 5 مراجعه می کردیم ببینیم که پرونده چی شد اومد و هر بار شعبه 5 به ما می گفتن که پرونده محمد از، یعنی اصل پرونده از ربات کریم که عرض کردم خدمتون برای اجرا رفته بود، اصل شعبه را از ربات کریم برای شعبه 5 ارسال نمی کنن.